سلام، قطعا تا امروز تو سایت های مختلف کلاژ های گرافیکی جذاب رو دیدید و دوست داشتید که اونها رو یاد بگیرید. در این آموزش با هم یاد میگیریم که چطور به کمک ابزارهای خیلی ساده کلاژ گرافیکی جذاب رو ایجاد کنیم. با ما همراه باشید. در مرحله اول بعد از اینکه صفحه مورد نظرتون رو ایجاد کردید و پروژه‌تون رو وارد فتوشاپ کردید، بهتره که از لایه‌ای که به عنوان لایه اصلی پروژه‌تون هست کنترل J بگیرید تا کپی بشه و کارایی که میخواید انجام بدید رو روی لایه کپیتون انجام بدید. بعد از اینکه این کار رو کردید، میایید لایه آخرتون که بک‌گراند هست رو انتخاب میکنید و از این قسمت یک لایه جدید رو ایجاد میکنید. میتونید براش یک اسم هم بذارید. برای مثال من میخوام که داخل این لایه‌م یک آسمون داشته باشم. انتخابش میکنم، میام از این قسمت به کمک ابزار رکتنگل تول یک مستطیل یا مربع رو به ابعادی که میخوام ترسیم میکنم تا به عنوان آسمون داشته باشمش. از قسمت پراپرتیز هم بهش رنگ مورد نظرم رو میدم و از این قسمت استروکش رو از بین میبرم. بعد از اینکه آسمونمون رو ترسیم کردیم، حالا میخوایم متریال هامون رو به قسمت های مختلف پروژه و ساختمونمون بدیم. برای این کار متریال های مورد نظرمون رو وارد فتوشاپ میکنیم. حالا میریم و متریال هامون رو به این ترتیب انتخاب میکنیم. میایم از این قسمت لیر، این قسمت قفلش رو برمیداریم تا بتونیم کپیش کنیم. کنترل C رو میزنم تا کپی بشه. میام توی لایه مورد نظرم و کنترل V میکنم تا پیست بشه. برای اینکه کوچیک‌ترشم بکنم میتونم کنترل T رو بزنم و به این ترتیب اندازه متریالم رو به اون اندازه‌ای که میخوام تغییر بدم. توی جای مورد نظر قرارش میدم. حالا فعلا میتونم لایه متریالم رو چشمش رو خاموش بکنم. بیام روی لایه ساختمونم که کپی هستش انتخابش بکنم و به کمک ابزار ماجیک وند تول اون قسمتی که میخوام متریال بیفته رو به همین راحتی انتخاب بکنم. دوباره برمیگردیم روی لایه متریالمون، چشمش رو فعال میکنیم و روش کلیک میکنیم. کافیه که از پنل لایه ها بیایم و از این قسمت Add Layer Mask رو بزنیم تا یک لایه ماسک برامون ایجاد بشه و از این قسمت اوپاسیتی کارمون رو تا میزانی که میخوایم کم بکنیم. به همین ترتیب بقیه قسمت های ساختمونم به کمک ابزار ماجیک وند تول انتخاب میکنیم و لایه ماسک ایجاد میکنیم و متریال ها رو برای ساختمونمون قرار میدیم. بعد از اضافه کردن متریال ها به کارمون، حالا وقتشه که آبجکت های مورد نظرمون رو داخل کار بکنیم و کارمون رو گرافیکی تر و جذاب تر کنیم. برای مثال چند تا گیاه وارد کارمون میکنیم. من از این گیاه ها استفاده میکنم. کنترل C رو میزنم، میام داخل کارم و کنترل V میکنم. یک مقدار اندازشم کوچیک تر میکنم و در این قسمت ها یه سری گیاه رو قرار میدم. اگر هم کلید Alt رو نگه داریم میتونیم یه سری کپی داشته باشیم از این گیاه هامون. میتونیم یه سریش رو کوچیک و بزرگتر بکنیم تا کارمون جذابتر بشه. بعد از اینکه واردشون هم کردیم و در جای مورد نظر قرارشون دادیم، میتونیم بعضیاشون رو انتخاب کنیم و از این قسمت بلندینگ مود ها بیایم و رنگاش رو یک مقدار تغییر بدیم. چند تاش رو میتونیم به این صورت تغییر بدیم تا اون تغییر رنگ رو داخلش داشته باشیم و کارمون در واقع جذاب تر بشه. باز گیاه های دیگه هم میتونیم وارد کار بکنیم. مثلا از این گیاه میتونیم استفاده کنیم. کنترل C رو میگیریم، میایم داخل کارمون، کنترل V کوچیک‌ترش میکنیم و در قسمت‌های مختلف کارمون قرارش میدیم. کلید Alt رو نگه میدارم تا بتونم ازش کپی بگیرم. باز برای اینا هم به کمک همون
بلندینگ مود ها میتونیم یه کمرنگی و پررنگی داخل گیاهامون ایجاد بکنیم. خب حالا میتونیم پرسوناژ های انسان هم وارد کارمون کنیم. برای اینکه بهتر من سلکتش کنم کارم رو، به کمک این ابزارم میام و دور پرسوناژ مورد نظرم خط میکشم، کنترل سی رو میزنم، میام توی این صفحه و کنترل وی میکنم و یک مقدار هم کوچیکترش میکنم. این صفحه سفید پشت کارم رو از وی میبرم تا بتونم این صفحه پشتی رو انتخاب و پاک کنم و فقط پرسوناژم رو داشته باشم. برای این کار این تصویرم رو انتخاب میکنم، از قسمت سلیت کالر رنج رو انتخاب میکنم و روی قسمت مورد نظرم یک بار کلیک میکنم و اوکی رو میزنم. به این ترتیب این قسمت ها کاملا انتخاب میشه و خیلی راحت میتونم دلیت رو بزنم تا اون قسمت های پشتیش از بین بره. حالا کنترل دی رو میزنم تا از حالت سلکت خارج بشه، کنترل سی رو یک بار میزنم، میرم داخل پروژم و کنترل وی. حالا خیلی راحت میتونم کارم رو کوچیکتر بکنم، متناسب با پروژم و در جای مورد نظر قرارش بدم. به همین ترتیب باز پرسوناژهای دیگه‌مون هم میتونیم وارد کار بکنیم. خب حالا بعد از اینکه آبجکت های مورد نظرمون هم وارد کار کردیم، میتونیم لایه های مربوط به آبجکت ها رو اولین لایه‌اش رو انتخاب بکنیم، بیایم و تا آخرین لایه کلید شیفت رو نگه داریم تا همش با همدیگه انتخاب بشه و کنترل جی رو بزنیم تا گروف بشه و در واقع قسمت لایه هامون نظم بهتری پیدا بکنم. خب حالا میتونیم به کمک ابزار براشمون یک حالت خورشید مانندی رو برای کارمون ایجاد بکنیم. میایم از این قسمت براش رو انتخاب میکنیم، میایم از این قسمت و سایزش رو به اندازه‌ای که میخوایم تنظیم میکنیم، بر مثال سایز 180، و از این قسمت هاردنسش رو روی حالت 100% میذاره و میتونیم یک لایه جدید هم براش ایجاد کنیم و مثلا اینجا میخواییم بذاریمش. رنگش هم انتخاب میکنیم و قرارش میدیم. میتونیم یک رنگ تیره تر هم باز در نظر بگیریم و سایز قلممون رو کوچیک‌تر کنیم و همچین حالتی رو برای خورشیدمون ایجاد بکنیم. یه سری خط و خطوط هم به کارمون میتونیم اضافه کنیم به کمک لاین تول و به کمک الیپس تول. مثلا من الیپس تول رو انتخاب میکنم، یک بار روی صفحه کلیک میکنم، اندازم رو به اندازه که برای سایز خورشیدم در نظر گرفته بودم اینجا هم وارد میکنم و اوکی رو میزنم. حالا این خورشیده برای من ایجاد شد. میام از قسمت پراپرتیزم، از قسمت فیل روی حالت نان میذارمش. استروکش هم میام از این قسمت روی حالت خدچین قرار میدم. میتونین اندازه استروکتون هم کوچیک یا بزرگتر بکنید و جایی که میخواد قرارش بدید. خب فقط کاری که من باید بکنم اینه که بیام و این آبجکت هامو لایه بالایی قرار بدم تا پرنده ها در واقع روی این خورشیده قرار بگیرن. خب به این ترتیب تونستیم به کمک متریال ها، آبجکت ها و براشمون یک کلاژ بسیار جذابی رو ایجاد بکنیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید.